درود بر شما، خیلی خوش اومدین بچه ها به یه ویدیوی دیگه از لغات آیلتس. امروز میخوایم یک ریدینگی بخونیم راجع به اوقات فراغت و اکتیویتی هایی که تو اون تایم داریم. Uses of leisure time که 20 تا لغت توش هایلایت شده و این 20 تا رو میخوایم تمرکز کنیم یاد بگیریم. حالا من متن رو براتون میخونم و لغات داخل متن براتون توضیح میدم. اگر آماده اید بریم شروع کنیم. پلیلیست لغات آیلتس از کتاب Essential Words که اسمشو گذاشتم اینجا. یه لایکی بر جمال ویدیو بزنید و بریم سراغ درسمون. Alright, uses of leisure time. Part A. پاراگراف A رو داریم. Although it may seem that people are working more, studies show that we have more leisure time than ever before. Yet, researchers are reporting higher levels of both stress and obesity. These reports appear to be a sign that we are not using our leisure time to our best advantage. خب متن رو با although شروع کرده، پس ما یه تضادی قراره ببینیم بعد از این کاما. میگه اگرچه به نظر میاد مردم دارن بیشتر کار میکنن، ولی مطالعات نشون میده که ما از همیشه بیشتر لیژر تایم داریم. لیژر تایم یعنی چی؟ یعنی اوقات فراغت. A time that you're not working or studying. It's called leisure time. پس این کاربرد although رو دیدید دیگه. میگه به نظر میاد مردم دارن بیشتر کار میکنن از اون طرف، ولی ما لیژر تایم از همیشه بیشتر داریم. پس اینا با هم متناقضن. Yet, researchers are reporting higher levels of both stress and obesity. حالا محققان هم دارن چی ریپورت میدن؟ لول های افزایش یافته‌ای، یعنی لول های بیشتری از استرس و اوبیسیتی. اوبیسیتی یعنی چاقی بچه. The condition of being very overweight. خیلی بیش از حد چاق بودن. جوری که دیگه in an unhealthy way. یه جوری که دیگه ناسالمه. به این میگیم اوبیسیتی. معنی فت خالی یا مثلا being overweight نمیده ها. این چاقیه که نگران کننده است. خیلی چاقه. اوکی. بعدش میگه این گزارش ها به نظر یه نشونه هستن که ما از لیژر تایممون به نفع خودمون استفاده نمی کنیم. یعنی به بهترین نحو به صورت اپتیمال استفاده نمی کنیم. اوکی. تو این پاراگراف فقط یه کلمه اوبیسیتی رو کتاب هایلایت کرده و ما تمرکز بیشتری رو کلمات دیگه نمیذاریم. همون فوکس کتاب رو باید پیش ببریم تا روند یادگیری لغاتش رو درست بتونیم ببریم جلو و چیز اضافه بر سازمان یاد نگیریم. این از پاراگراف A بریم B. Health experts agree that the best way to restore body and mind is to spend time in nature, pursuing a comfortable level of physical exercise. میگه این اکسپرت های زمینه سلامت health قبول دارن که بهترین راه برای ریستور کردن، ریستور که بلدید یعنی ریفرش کردن ذهن و بدن اینه که تو طبیعت وقت بگذرونی. Pursuing a comfortable level of physical exercise. Physical exercise یعنی چی؟ یعنی فعالیت های یا تمرین های بدنی. Physical، فیزیکی. Pursuing که اینجا استفاده کرده یعنی engaging in. اینجا معنی همون انجام دادن میشه. انجام دادن. Try to achieve هم یکی از معنی های pursue هست. اینجا همون to do something. چیکار کنی؟ یه comfortable level of physical exercise رو انجام بدی. Spending time in natural surroundings کالیکیشن خوبیه. is especially crucial now because for the first time a majority of the world's population live in cities. وقت گذروندن توی محیط‌های طبیعی natural surroundings میگه به خصوص الان کروشاله. کروشال یعنی چی؟ حدس بزنید اگه نمیدونید. یعنی very important. معنی کتاب بسیار مهم، حیاتی، ضروری، essential. چرا؟ چون برای اولین بار a majority of the world's population قسمت بزرگی از جمعیت جهان توی شهرها زندگی میکنه. و وقتی ما تو شهریم از natural surroundings دور هستیم دیگه. پس این که بریم اونجا وقت بگذرونیم خیلی کروشال الان. چون قبلا خب یه عده زیادی توی همون حالا روستاها توی جای دور از شهر زندگی میکردن یا تو شهر نبودن.
الان خیلی شهرنشین شده زندگی ها. Recent studies show that intellectual function weakens as a result of the energy expended simply sorting out the overwhelming stimuli of city life. جمله خیلی سنگین و باحال. میگه مطالعات اخیر نشون میده که intellectual function، بچه intellectual برعکس physical. physical یعنی بدنی، مربوط related to the body. physical activities، فعالیت های بدنی. intellectual یعنی ذهنی related to thinking، مربوط به فکر کردنش. میگه نشون داده که function، عملکرد ذهنی، عملکرد فکری، intellectual function weakens as a result of the energy expended، حالا برای یک کاری، در نتیجه صرف انرژی، expend یعنی صرف کردن، در نتیجه صرف انرژی حالا برای این کار که در ادامه میگیم ضعیف میشه. پس این زندگی شهری داره intellectual function ما رو ضعیف میکنه. حالا انرژی که صرف چی میشه؟ simply sorting out the overwhelming stimuli of city life. همین که stimuli یعنی محرک های، چیزهایی که حالا تو زندگی شهری هست، سر و صدا، نویز، ترافیک، لایت، اصلا این شلوغی ها، مردم زیاد، سر و صدا، اینا همیشه استیمیولای و محرک هایی که زندگی شهری داره و زندگی بیرون از شهر نداره. میگه همین که انرژی که صرف میشه که ما همین چیزها رو هندل بکنیم، فقط همین استیمیولای، محرک های overwhelming رو که مال زندگی شهری هستن رو هندل بکنیم، intellectual functionمون میاد پایین، ضعیف میشه. overwhelming stimuli یعنی چی؟ یعنی محرک های خیلی بزرگ. overwhelming یعنی overpowering، یعنی very large، خیلی بزرگ، اینقدر قوی و بزرگ که نمیتونی جلوشو بگیری. you cannot resist it. خب این هم از این بچه ها. یه physical داشت میشد related to the body، یه crucial میشد very important، intellectual related to thinking و overwhelming very large، overpowering، impossible to resist. اوکی؟ بریم پاراگراف بعدی که البته همون پاراگراف بی ادامش. Tests demonstrate that people suffer decreases in attention span, memory, and problem-solving ability after taking a short walk on a busy city street or merely seeing pictures of city life. میگه تستا نشون میده که demonstrate یعنی نشون میده، ثابت میکنه که مردم از چی suffer میکنن. suffer یعنی to experience something bad, something painful or difficult. یه چیز دردناک یا سخت و بد و تجربه بکنی، میتونی از فعل suffer استفاده بکنی. suffer. میگه مردم از چی رو تجربه کردن؟ demonstrate that people suffer کاهش در attention span یعنی بازه توجه و تمرکزشون، حافظهشون و توان حل مسئله، ایناش کاهش پیدا کرده، تو مطالعات نشون داده. بعد از فقط یک راه رفتن کوچیک توی یک شهر شلوغ، یا حتی فقط merely یعنی merely seeing pictures of city life، حتی عکس city life هم که نشونشون دادن این اتفاقا براشون افتاد. خدا به ما که تو شهریم رحم کنه واقعا. بعدش میگه tests also show that time spent in the city results in a decreased ability to concentrate and to control emotions and impulses. میگه تست ها همچنین نشون میدن که زمانی که ما توی شهر سپری میکنیم باعث results in، بچه این یکی از روش های گفتن علت و معلوله، میگه باعث این میشه results in a decreased ability to concentrate، برای تمرکز کردن ability مون میاد پایین، and to control emotions. emotion یعنی a feeling such as anger or love or anything، یه احساس، جمعش میشه emotions، حالت صفتش میشه emotional، احساسی. On the other hand, spending time in the country produces the opposite effects. میگه از اون طرف، حالا باید یه چیز خلافشو بگه،
از اون طرف زندگی توی روستا، وقت گذروندن توی کانتری یا روستا تأثیرات مخالفش رو نشون میده. یعنی برای این چیزا خوبه، پرابلم سالوینگ و مموری و اتنشن اسپنمون رو بهتر میکنه. بچه‌ها این اتنشن اسپن، پرابلم سالوینگ ابیلیتی، اینا چیزایی هستن که لغاتی هستن که باید بدونید، ترکیبای خوبی هستن. اگه بخواید توی رایتینگ سپیکینگ استفاده کنید بد نیستن. خب بریم بعدی. پاراگراف C. Unfortunately, as society becomes more centered on city life, we have to rejuvenate ourselves in nature deliberately rather than as a matter of course. متاسفانه چون جامعه هی داره بیشتر روی زندگی شهری متمرکز میشه، یعنی همه دارن شهرنشین میشن دیگه اکثرا. We have to rejuvenate ourselves. Rejuvenate یعنی to refresh, restore، بازیابی کردن، چیزی رو دوباره زنده کردن، دوباره فرش و تازه کردن، لایولی تر کردن، سرزنده کردن میشه rejuvenate. اصلا اسمش انگار جون، rejuvenate یعنی جون بخشی بهش یا ریفرش کردنش. این ریفرش هم لغت خیلی خوبیه، دقیقا معنی کتاب. بتونیم خودمون رو rejuvenate ourselves، خودمون رو ریفرش کنیم، ریستور کنیم in nature deliberately، توی طبیعت به صورت عمدی. deliberately یعنی با پلان. چیزی که deliberate هست با پلان انجام میشه، یعنی خودمون از عمد on purpose، معنی اینه on purpose intentionally، به جای اینکه rather than as a matter of course، به جای اینکه بذاری همین روال عادی طی بشه، باید خودمون پلان کنیم deliberately این کار رو انجام بدیم، یعنی با پلان، از روی عمد، با هدف. Yet research shows that we are not spending our leisure time rejuvenating ourselves. میگه با این حال تحقیقات نشون میده که ما این کار نمی کنیم. ما زمانمون رو صرف rejuvenate کردن خودمون نمی کنیم. Around the world, the most popular way to spend free time is watching television. تو دنیا پرطرفدارترین راه برای free time سپری کردن تلویزیون دیدنه. It sucks. This, the most passive of pastimes, is how Americans spend more than half their leisure time. میگه این یعنی تلویزیون دیدن. Refers to watching television. و اومده تعریفش کرده. چی؟ The most passive of pastimes. یعنی منفعل ترین، بی حرکت ترین سرگرمی. نوع سرگرمی. Pastime یعنی سرگرمی. A free time activity. بهش میگیم pastime. What is your favorite pastime? Tell me in the comments. Passive هم مخالف اکتیوه. اکتیو یعنی میری فعالیت میکنی، پسیو یعنی منفعل، بی حرکت. تلویزیون دیدن اینجوریه دیگه، میشینی بی حرکت، پسیوه. The most passive of pastimes is how Americans spend more than half their leisure time. این مدلیه که آمریکایی‌ها بیشتر از نصف لیژر تایمشون رو میگذرونن، یعنی تلویزیون میبینن. خب globally، حالا داره کل جهان رو بررسی میکنه. The next most popular is using the internet. پرطرفدارترین بعدی اینترنته. Also passive، همچنان بی حرکت. تو چین هم از همه most favored تره، یعنی بیشتر به این علاقه دارن. The third، سومی is shopping, which may be slightly more active but is still as far from nature as possible. میگه خرید کردن بعدیه که شاید یه خورده slightly more active باشه ولی همچنان خیلی از طبیعتگردی دوره از لحاظ اکتیو بودن، چون خیلی اکتیوه. Modern shopping malls remove shoppers from everything natural, leaving them to experience the outdoors only between the paved parking lot and the mall doors. میگه شاپینگ مالای جدید و مدرن خریدارا رو از نیچر کلاً جدا میکنن. Remove them from everything natural. اونا رو فقط باعث میشن که فقط بین پارکینگ لات و درهای مال بتونن حالا یه ذره بیرون رو ببینن، بقیهش دیگه کاملا تو فضای بسته هستن. خیلی خوب، یعنی نیچر رو از انسان دارن میگیرن. قسمت بعد. Children are the most negatively affected by city life. بچه ها بیشترین تاثیر منفی رو از زندگی شهری میگیرن. Parents are reluctant
یعنی are unwilling to let children play freely in the city. پدر مادرها reluctant هستن، یعنی مایل نیستن. unwilling نمیخوای کاری انجام بدی reluctant. پس reluctant یعنی بیمیل. unwilling بچه خودش یعنی بیمیل. اوکی منفیش این نمیشه، خودش معنی منفی داره. بیمیلن که بذارن بچه ها تو شهر راحت بازی کنن. خب یه چیز طبیعیه، تو تهران هم معمولا خیلی منطقه ها اینجوریه. fearing for their health and safety چون میترسن از سلامت و امنیتشون. and nature is something many children in the city may never have a chance to experience. و طبیعت چیزیه که is something که خیلی از بچه ها توی شهر ممکنه هیچ وقت شانس تجربهشو نداشته باشن. خیلی it's sad. It's really sad. childhood اینجا کلمه زیاد هست. childhood obesity and depression are reaching epidemic levels. میگه چاقی مفرط بچگی یعنی توی childhood و depression یعنی خیلی غمگین دیگه. constant sadness همیشه غمگین باشی، این میشه depression. با sadness فرق داره. sadness مقطعیه، depression همیشگیه، همیشه تو حالت خوب نیست، همیشه ناراحتی. داره به چی میرسه؟ این تو بچه ها depression obesity are reaching یعنی این it's a trend، یعنی داره این اتفاق میفته. داره به چی میرسه؟ داره به سطح های اپیدمیک میرسه. اپیدمیک دیگه لغتیه که به لطف این ویروس عزیز همه میدونن یعنی چی. فکر کنم مثلا اپیدمیک رو توی کتاب علامت نزده، من اینجا نمیدونم چرا بولدش کردم. Authorities have begun to acknowledge the problem and innovative programs that give children an opportunity to spend time in nature are being introduced in countries around the world. بچه authority ها اینجا منظور افراد authority هستن. authority یه معنی قدرت داره، یعنی خود power that someone has. یه معنی شخص در قدرت یا شخصی که کارشناس دارای علم خاصی. این چند تا معنی رو میده. acknowledge یعنی پذیرفتن به عنوان حقیقت. to accept as true بپذیری که این درست. پس این مسئله رو پذیرفتن and innovative programs و برنامه‌های نوآورانه‌ای که به بچه‌ها فرصت این رو میده که تو نیچر طبیعت وقت بگذرونن داره تو کشورهای مختلف جهان معرفی میشه. are being introduced ببخشید. فکر کنم این پاراگراف آخره. Vacations are the most obvious chunk of leisure time. Vacation ها که حالا تو بریتیش میشه holidays are the most obvious یعنی clear to see واضح، easy to see clear، چیزی که دیدنش راحته و تشخیصش هم کاملا آسونه و واضحه، اصلا پیداست. are the most obvious chunk of leisure time. بچه chunk خود کتاب تعریف کرده a very large piece یعنی یه قطعه خیلی بزرگ. اینجا منظور یه پورشنه، یه چیز، یه در واقع واضح ترین بخش leisure time میشه vacations. چرا؟ چون هر موقع به leisure time فکر میکنی چیزی که تو ذهنت میاد vacation معمولا خیلی obvious، خیلی مشخصه، این که بری مثلا تعطیلات. The countries with the most vacation time are Italy with an average of 42 days a year and France with 37. خب این دو تا کشور ایتالیا و فرانسه بیشترین ویکیشن تایم رو دارن. دقت کنید تایم. پس ایتالیا و فرانسه یکیش 42 روز در سال، یکیش 37 روز تعطیلات یعنی در واقع هالیدی دارن. ویکیشن تایم دارن. The industrious Americans have the least industrious. بچه industry که میشه صنعت، یعنی لغتی که براش جا افتاده صنعته. یکی دیگه از معانیش سختی و تلاش زیاد میشه industry. حالا اینجا به صورت صفت آورده شده industrious یعنی سخت کوش، پرتلاش، hard working. میگه آمریکایی های سخت کوش، پرتلاش کمترین زمانو داره. 13 days 13 روز. Yet the country most satisfied with their vacations are not the Italians.
but the British. میگه با این حال اصلا اسم بریتیش هم بریتانیا رو هم نیاورد. و ایتالیا و فرانسه بیشتری رو دارن، آمریکا کمتری. vacation time. ولی کیا از همه راضی ترن؟ the most satisfied راضی ترن از ویکیشن هاشون؟ بریتیش ها. میگه ایتالیایی نیستن بلکه بریتیش ها هستن که حالا رنکشون نمیدونیم، شاید سوم چهارم، نمیدونم، اول دوم نیستن. حالا دلیلش رو میخواد بگم. The British usually divide up their vacation time, taking it in pieces throughout the year rather than all at once. بریتیش ها، مردم بریتانیا، میگه تعطیلاتشون و ویکیشنشون رو تقسیم میکنن در طول سال. Take it in pieces throughout the year. به جای اینکه همش یه جا باشه. برای همین بیشتر لذت، یعنی هی مثلا کار میکنن تفریح، کار میکنن holiday، کار میکنن. Okay? Of all nationalities, the British spend the most time vacationing outdoors in their national trust parks, where they engage in a comfortable level of physical activity. و میگه بیشتر تایمشون رو ویکیشن میکنن داخل اون پارک هایی که دارن، جایی که تو اون پارک ها چیکار میکنن؟ چرا راضین؟ They engage، اونجا گفتیم pursue. They pursue. اینجا میگیم they engage in، حرف اضافه، a comfortable level of physical activity. تو اون پارک ها فعالیت های فیزیکی دارن. تو اون فعالیت فیزیکی participate میکنن. Participate یکی دیگه کلماتش میتونیم بگیم engage. شرکت میکنن تو این فعالیت ها. The British report the greatest satisfaction with their leisure time. Perhaps the rest of the world would do well to follow their lead. میگه شاید بقیه دنیا هم اگه راه اونا رو ادامه بدن بتونن موفق باشن تو این زمینه. Would do well. خیلی خوب. این هم از این بچه ها 20 تا کلمه رو در قالب این کانتکست لیژر تایم یاد گرفتیم. به نظرم این پلیلیست خیلی خوبه، یعنی کلمات رو میخونیم توی متن، ریدینگ ها، بعد شما میتونید برید تمرینات رو حل کنید. تمرینات کتاب سبک خوبی داره، یه سری درک مطلبه که شما باید قبل از دیدن ویدیو سعی کنید خودتون بزنید، دیگه بعدش بخواید بزنید چون متن رو کاملا با هم خوندیم خیلی شاید اون تأثیر خفن رو براتون نداشته باشه، بهتر خودتون انجام. ولی سوالای دیگه‌اش رو یعنی بعد از درک مطلب رو میتونید بزنید که اینا اکتیو بشه. مرور حتما یادتون نره، مرور خیلی مهمه. ولی خب من سعی میکنم توی این ویدیوها این کلمه ها رو جوری که حالا خودم یاد گرفتم توی همین کانتکست ها بهتون بگم. مرسی بازم که نگاه کردین. حالا شما این سوال رو به من جواب بدید ببینم. خب میگه که people respond نقطه چین to the overwhelming stimuli of the city life. یکی از حالتهای ایموشن رو بذارید، یا اسمش یا قیدش یا صفتش. People respond نقطه چین emotion, emotional, emotionally to the overwhelming stimuli of the city life. این جوابش چی میشه؟ اینو به هم بگید. مرسی. تو ویدیو بعدی میبینمتون از همین پلیلیست یا پلیلیست Grammar for IELTS که اینم داریم میذاریم. فعلا تا موقع خداحافظ.